السلام علیکم. امید کنم تمام شما خوب باشین، جور باشین. امروز ما میخوایم که قد شما شیر کنم که ما چطور لوبیای سفید پخته مونم. قد از ما باشین تا آخر ویدیو را. ما در اینجا یک کوب چای خوری از لوبیا گرفتم. شاو تا صبح تر کدم. مینالی که است کم کلان شده. تر کده بیل آدم خوب است. از خاطر کم گیشی امورا اور ای کم کلانم موشه. بس زود نرم موشنا. خوی ایر ما نالی میلوم امیتر. خب بسم الله الرحمن الرحیم کده استارت مونم. من از یک دانه میدیم سایز پیاز گرفتم، دیگه 4 دانه سیر گرفتم، 1.5 اینچ ادرک گرفتم. خب انتر کٹ کدم. اینالی ما اینارا منی چوپر انداز کده. اینارا که است خب صحیح چوپ مونم. اینالی ما منی اینار کٹ کده انداز کدم. اینالی ما منی ایرام چوب کده بس انداز مونم. از تمام اول ما در اینجی کم ذره تیل گرفتم. این تیل کم منش پیاز سرخ کده بودم. ما نمیخوایم تیل فالتو ضایع شونه. خب خلاصه ما من ازی که است کم ذره تیل انداز کدم. اینالی تای زیر داغ مونم. اینالی ما پیاز انداز کدم. من تیل بس کچی خاطی چرکی رو غاز فرخ ما داد ازی خاطر ما من ازی گرم مساله انداز نکدم که گرم مساله در نخوره. دو دانه تیز پته انداز کدم. یک دانه موتی الایچی مغیره الایچی سیام مگا بس یک ازی انداز کدم. اینال قرازی خاطی خوب صحیح آدوش رو خوب صحیح میکس مونم. بسم الله الرحمن الرحیم کده. اینا رو متفور میدم. تمام شد او شده. اینالی مایده انداز مونم. اینالی ما تمام انداز کدم. من یه خوب صحیح اینالی میکس مونم. کم که میگم که فرق شده از بعد که منش آو انداز کده پورا مساله انداز مونم. تا که ټماټر سرخ مشه ما شما نشان میدم که ما کدام مساله من ازی استعمال مونم. از تمام اول ما در اینجا یک قاشق چای خوری نمک گرفتم. یک قاشق چای خوری مرچ از چیزا مرچ سرخ گرفتم. دیگه شما هر رقم شی بود صحیح است. مازی خوش دارم از خاطر از اندازنم. مرچ و نمک شده برای خودون شما است. اگر ترای کردین بس دیگه یک قاشق چای خوری ما زیره ثابت گرفتم. زیره سیاه. بس یک قاشق چای خوری زیره پاودرش گرفتم. اینا خوب صحیح هم روست کرده است. بس یک قاشق چاول خوری یعنی تیبل اسپون ما که است از تخم گشنیز که است پاودرش گرفتم. نیم قاشق چای خوری از هلدی گرفتم یعنی زرچوبه. ببخشید زیاد مرفت بخینام شد. خب از یک قاشق چای خوری ما از اینج کسوری میتی گرفتم. اینا لینا تمامی زیره بس انداز مونم. نالی خوب صحیح میکس مونم تا که مسالم که است خوب امیتر میگم خوش شده. یک قطره آب انداز کدم مورم. مساله مزید سایر میل ټماټر مورا خوب صحیح سالن که خوشمزه تیار شده. ما روغن که کم کدم از خاطر که مقلو تیل نمخوره. البته اگر شما میخواین کم ذره انتر گریوی داشته شد یا که است کم تری داشته شد بس شما در بنیه از کم ذره تیل انتر میکنید. اینالی ټماټر سرخ شده. یک قطره من یزی ما آو انداز مونم اول از بعد من مالا بزرد چونکه میشه کلو گرم است. ما نمیخوایم که مساله در بسته.
اینا لیمو منیزی او انداز کدوم یک قطره میخوایم کم جوش بخوره. از بعد که است ما لوبیا را انداز مونم. ما این حال که است لوبیا را اوش خوش کدوم یک قطره منیش منده اوش خیره دیگه. البته اوش چپک ده. این حال انداز کنم منیزی. این حالی ما خوب صحیح میکس مونم. این حالی میلو میره برای جوش که جوش بخوره تاکی لوبیا خوب صحیح نرم شده. ایره مردم که است منی دیگه بخارم پخته مونه. امونا که کلو جلدی داره منی دیگه بخار کنه دیگه زی موقع امونا که مثل از مولی فی الحال گاست تازه ناشته کده دیگه مونن بس برای زونا که است منی دیگه چیزا نورمال دیگه صحیح است که تربیلا این حال دانه زیر بند کده سرخوش دیگه بند کده ایره میلم تاکی یکی است کم آوشم خوش کنه اور که است ما این بار چک کدم مورم هر 10 منت بعد ما این چک کنم یا 5 منت بعد تاکی معلوم شونه که لوبیا نرم شده یا نه. چرا که ما شاو تاسو برای ایره اشتو مزی خاطر گنجایش داره که تقریبا بمونه 15-20 منت شاید شونه دیگه منی دیگ. ادروایز اگر میخواین منی دیگ بخار کنین منی 5 منت 7 منت وری پخته میشه. از مرتیار شده لوبیا. امید منم ویدیوهای ما خوش آمده شد. ضرور لایک کن، سابسکرایب کن، قد دوستا و عزیزان ضرور شیر کن. ملاو میشه قد یک نیو ولاگ ان شاء الله.